سلام بچه‌ها، خیلی خوش اومدید. برای فروش توکن های خیلی از ایردراپ های تلگرامی مثل بلوم، میجر، نات پیکسل یا هر پروژه دیگه‌ای در داخل شبکه بلاکچین تون نیاز هست که از کیف پول تونکیپر استفاده بکنید. تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. اولین کاری که ما باید انجام بدیم اپلیکیشن تونکیپر رو ما باید نصب بکنیم. گوشی من یه گوشی آندرویدی هست. وارد پلی استور گوگل میشم. اینجا ما سرچ میکنیم تونکیپر والت. این برنامه رو اینجا میزنیم روی اینستال. یه چند لحظه صبر میکنیم که اینستالش رو انجام بده. حجمش خیلی کمه، حدود 8 مگه. نصب انجام شد. الان برنامه روی گوشی ما نصب شده. میزنیم روی دکمه اوپن. میخوایم وارد برنامه بشیم. شما زمانی که وارد برنامه میشید اولین چیزی که میبینید با یه اینجور صفحه روبرو میشید. اینجا دو تا گزینه داره به ما میده. یکی کریت نیو والت، میگه یه والت جدید بساز. یکی میگه ایمپورت اکسایتینگ والت. ممکنه شما به هر دلیلی مجبور شدید، مثلا حالا گوشیتون رو فرمت کردید یا هر داستان دیگه ای، شما کیف پول دارید، میخواید کیف پولتون رو فراخوانی بکنید، این گزینه پایینیه رو باید بزنید. این گزینه پایینی. منتها الان ما کاری که میخوایم انجام بدیم، ما میخوایم یک کیف پول رو از 0 تا 100 بسازیم، ببریم جلو. کدوم گزینه رو میزنیم؟ این گزینه بالای کریت نیو والت. روی این گزینه کلیک میکنیم. اولین کاری که شما انجام میدید میگه یه پسوردی به من بده. ما پسورد رو بهش میدیم، عدد 4 رقمیه. مجددا اینو بهش میدیم. توی این مرحله میگه که نوتیفیکیشن ها رو فعال بکن. ما دسترسی بهش میدیم که هر اتفاقی در داخل کیف پولمون افتاد به ما اطلاع میده. اینجا شخصی سازیه، میتونیم اسم تعیین کنیم. خودش اینجا گفته تونکیپر، ما همینو تایید میکنیم. همین کارش رو انجام میدیم که اسم و شکل و رنگش و همین کارا رو انجام میدیم. الان توی این مرحله کیف پول ما ساخته میشه. منتها قبل از اینکه ما کار رو شروع کنیم دو تا کار مهم رو باید انجام بدیم. اگر گوشیتون از اثر انگشت پشتیبانی میکنه، حتما این گزینه رو ببینید. این گزینه است. این دسترسی رو بهش بدید، چون امنیت کیف پول شما میره بالاتر. من حتما این کار رو انجام میدم. این چه رمزی؟ همون رمزی که الان وارد کردیم دیگه، همون عدد 4 رقمی که چند دقیقه پیش واردش کردیم. اینجا الان اثر انگشت ما رو به رسمیت میشناسه دیگه. بعد برای دفعات بعدی دیگه ما به وسیله اثر انگشت میتونیم وارد گوشی بشیم. ولی مورد بسیار بسیار مهمی که اهمیت داره اینجا و میخوام در موردش صحبت کنم، این گزینه است. بکاپ گرفتن از اون کدهای 24 تایی هست که تونکیپر در اختیار شما قرار میده. این کدها فوق العاده مهمه. اینا رو حتما باید یه گوشه یادداشت بکنید. در ضمن تونکیپر اجازه گرفتن عکس به ما نمیده که ما بگیم ما از اینا مثلا عکس میگیریم بعدن اینا رو چیز میکنیم. حتما این کدها رو شما روی برگه باید یادداشت بکنید. این کدها رو ما از کجا میتونیم به دست بیاریم؟ از طریق این گزینه. میزنیم روی دکمه بکاپ والت ریکاوری فریز. یه گزینه میاد که میگه منوال، میگه که به صورت دستی بکاپ بگیر. طبیعتا ما میخوایم همین کار انجام بدیم. میزنیم روی این دکمه بکاپ منوالی. پیام هایی که داره میده میگه که هیچ وقت این ریکاوری فریز ها رو، یعنی همین کد های 24 تایی رو، هیچ جایی در اختیار کسی قرار ندید. فقط و فقط در اختیار خودتون باشه. به هیچ عنوان در اختیار کسی قرار ندید. مورد دوم جالبه، میگه هیچ تیمی از نفراتی از داخل تونکیپر درخواست این کدهای 24 تایی رو از شما نمیکنن. اگر به هر دلیلی مثلا یه پیامی توی تلگرام برای شما اومد، ایمیلی براتون اومد که آقا ما از جانب تیم تونکیپر هستیم، به این کدهای 24 تایی شما نیاز داریم، شما لطفاً این کدها رو در اختیار ما قرار بدید. به هیچ عنوان این کار رو انجام ندید. این خودش داره میگه که آقا تونکیپر هیچ وقت چنین درخواستی از شما نخواهد کرد. و مورد سوم میگه هر شخصی، حتی نزدیکترین اشخاص، با در اختیار داشتن ریکاوری فریز ها میتونن به حساب شما دسترسی داشته باشن و طبیعتاً هر کاری که بخوان میتونن انجام بدن. میزنیم روی دکمه کانتینیو. چون توی مرحله اول ما اثر انگشت رو فعال کرده بودیم، اینجا دسترسی رو بهش میدیم. ببینید یک سری کد اینجا برای شما ظاهر میشه. این 24 تا، این 24 تا کد رو شما حتما باید روی برگه یادداشت بکنید. امکان گرفتن عکس وجود نداره. الان نگاه کنید، من الان میخوام عکس بگیرم. ببینید پیام میده که این برنامه اجازه گرفتن اسکرین شات رو نمیده. یعنی حتی تا این حد ایمنی تونکیپر بالاست.
این 24 تا کد رو شما باید روی یک برگه یادداشت بکنید و این رو همیشه یه جای محفوظ نگه دارید. الان گفتیم که کیف پولمون آماده معامله هست. چند تا گزینه ما توی این قسمت، توی این تیکه بالا میبینیم. سند کردن هست، رسیو هست، اسکن کردن هست، سواب هست. حالا ما اینا رو تک تک در موردشون صحبت میکنیم. طبیعتا چون ما الان کیف پولمون رو ساختیم، موجودی در داخلش نیست. حالا ما اگر بخوایم یک کیف پولی رو که قبلا ساختیم بخوایم بهش دسترسی پیدا بکنیم و اضافه بکنیم، اونو مییم چه کار میکنیم؟ برای این کار شما باید از این گزینه استفاده کنید. این گزینه ستینگی که اینجا دارید میبینید. ما الان میخوایم اون کیف پولمون رو که مثلا شما یک کیف پول داشتید به هر دلیل، حالا ما میخوایم دوباره فراخوانی بکنیم. روش کار به چه صورتیه؟ میاد این قسمت کیف پولاتون میزنیم. ما الان یک کیف پول ساختیم دیگه، میزنیم روی گزینه اد ولت. جا یه سری تنظیمات برامون میاد دیگه. یه گزینه اینجا هست اسم ایمپورت ولت. حالا چه 12 تایی بوده باشه چه 24 تایی بوده باشه، چون 24 تایی برای تون کیپر، اون 24 تا کدی که مربوط به اون کیف پولتون بوده اینجا باید اونا رو دونه دونه وارد بکنید. همه اینا رو وارد میکنید، کانتینی رو میزنید، اون کیف پولتون رو فراخوانی میکنه و بهش دسترسی خواهید داشت. پس کیف پولمون رو ما اینجا انتخاب کردیم. خب میام روی گزینه سند. گزینه سند زمانیه که شما میخواید یک پولی رو، حالا مثلا یه مقداری تونی رو، از داخل حسابتون، از داخل کیف پولتون منتقل بکنید به حسابتون توی صرافی. حالا صرافی داخلی باشه یا خارجی. حالا مثلا من کار رو با نوبیتکس میبرم جلو. مثلا مثال دارم میزنم دیگه. ما میخوایم 1 تن رو از کیف پولمون در تون کیپر به اندازه 1 تن رو منتقل کنیم به حسابمون در داخل نوبیتکس. پس ما میایم داخل نوبیتکس، میزنیم روی تن. ما میخوایم 1 تن رو از تون کیپر منتقل کنیم به حسابمون توی صرافی مثلا نوبیتکس دیگه. پس طبیعتا توی نوبیتکس میزنیم روی گزینه واریز. اینجا به ما میگه که شبکه رو انتخاب بکنید. شبکه رو تعیین میکنیم، میزنیم روی ادامه. ببینید اینجا شما یه رشته میبینید. این رشته رو ما اینجا کپی میکنیم. گفتیم دیگه ما میخوایم مثلا 1 تن رو از حسابمون در تون کیپر منتقل کنیم به نوبیتکس دیگه. این رشته رو اینجا کپی میکنیم. اینو کجا اومد واردش کنم؟ اینجا تو این قسمت گفته address or name. اینجا فقط پیست رو میزنیم، اینجا وارد میشه دیگه. حساب رو هم تشخیص میده. امانت رو مثلا همون که گفتم مثلا ما میزنیم 1 تن. حالا البته طبیعتا الان چون توی کیف پول من موجودی نیست این پیام خطا میده 1 تن. ببینید این گزینه برای ما مهمه. required comment، یعنی شما زمانی که یک مبلغی رو میخواید از حسابتون در تون کیپر منتقل بکنید حتما باید کامنت رو وارد کنید. این کامنت رو از کجا بیاریم؟ الان توی نوبیتکس ما کامنت رو داریم میبینیم. این کامنت اینجاست. حالا ممکنه بعضی صرافی‌ها اینو به نام ممو نشون داده باشن. تنها کاری که میکنیم میزنیم روی کپی، اینو میذاریم اینجا، میزنیم روی دکمه کانتینیو. البته الان چون موجودی ندارم کار انجام نمیشه. اگر موجودی داشته باشید گزینه کانتینیو رو که بزنید یه مینی پنجره کوتاهی ظاهر میشه که آقا شما میخواد این تراکنش رو انجام بدید. اونجا هم تاییدیه رو بهش میدیم و کار انجام میشه و 1 تن در کیف پولتون در تون کیپر برداشت میشه، وارد میشه. حالا معمولا بعد از چند دقیقه، خیلی هم که شلوغ باشه معمولا بعد از 7-8 دقیقه یا حتی کمتر این مبلغ میره به حسابتون توی صرافی. حالا مثلا اینجا نوبیتکس. یه چیزی هم داریم رسیو کردن. رسیو کردن زمانی که شما یه مبلغی رو میخواید از حسابتون در داخل فرضاً نوبیتکس منتقل کنید به حسابتون در داخل تون کیپر. میزنیم روی دکمه رسیو. الان ببینید کاری یه مقدار ساده تر شده. فقط این رشته‌ای که تون کیپر برای ما تولید کرده اینو ما میزنیم روی کپی. ما میخوایم اینجا برداشت کنیم دیگه. یعنی شما مثلا با مبلغ 1 تن از حسابتون در داخل نوبیتکس میخواید منتقل کنید به حسابتون در داخل تون کیپر دیگه. پس اینو ما میزنیم روی برداشت. شبکه رو تعیین میکنیم. تو این قسمت که گفته آدرس کیف پول گیرنده، همون چیزی که الان کپی کردیم این رو اینجا قرار میدیم دیگه. اگه خاطرتون باشه زمانی که شما میخواستید سند رو بزنید، یعنی از تون کیپر به مبلغ رو منتقل کنید به حسابتون توی صرافی، باید حتما کامنت رو وارد میکردید. ولی اینجا برای برعکسش نیازی نیست. اینجا که به ما چیزی نداده. حالا اگر
گزینه چیز نداشت، کامنت رو شما میذارید چی؟ میذارید 0. البته الان برای نوبیتکس نیازی نیست، یه گزینه اینجا داره، گزینه بدون کامنت. این گزینه بدون کامنت رو میزنیم، این کلا ببینید خاکستری میشه دیگه نیازی نیست ما اینجا پرش کنیم. اگر شما اینو باید پر میکردید میزنید روی گزینه 0 یا بدون کامنت. اینجا هم اون مبلغی رو که میخواید منتقل کنید، فرض مثال همین 1 تومن، اینو اینجا وارد میکنید، یه مقداری هم تراکنش کارمزد شبکه پرداخت میکنید، میزنید روی برداشت، از حسابتون برداشت میشه. اسکن کردن چیه؟ برای اتصال به سایت های مثل گت جیمز و حالا بقیه سایت هایی که در داخل شبکهتون خدمات ارائه میدن، خدمات مالی و پولی ارائه میدن. یک گزینه خیلی مهم و جالبی که ما در داخل تونکیپر داریم این گزینه هست، سواب کردن چیه؟ سواب کردن یعنی اینکه ما بدون اینکه اصلا به صرافی نیاز داشته باشیم، همون در داخل کیف پولمون در تونکیپر میتونیم 2 تا رمز ارز مختلف رو به همدیگه تبدیل کنیم. البته اونهایی که تونکیپر پشتیبانی میکنه. بزنیم روی سواب. همونطور که گفتم شما 2 تا رمز ارز متفاوت رو در داخل شبکه تونکیپر میتونید منتقل بکنید. دیگه نیازی نیست مثلا ما از صرافی استفاده بکنیم. این قسمت بالا گزینه سند، یعنی چیزی که شما میخواید ارسال بکنید. اینم رسیو، یعنی چیزی که میخواین دریافت بکنین دیگه. مثلا الان تو قسمت سند فرض دیگه مثلا شما 1 تن رو میخواید تبدیل بکنید به تتر. چرا 1 رو داره به قرمز نشون میده؟ چون الان در حال حاضر در داخل این کیف پولمون، چون کیف پولمون رو همین الان درست کرد، حالا من برای مثال دارم بهتون میگم، ما میخوایم 1 تن رو تبدیل کنیم به تتر. قسمت پایین تتر دیگه. حتی اینو ما میتونیم مثلا بزنیم روی این تون کوین هایی که تونکیپر پشتیبانی میکنن، هر کدوم از اون میتونه باشه دیگه. حالا مثلا ما میزنیم همون تتر، 1 تن رو میخوایم تبدیل کنیم به تتر. الان برابریش رو خودش زده 3.81. این قسمت پایین چی میگه؟ این یه خلاصه ای از این تراکنشی که تو قسمت بالا میخواد انجام بشه رو در اختیار شما قرار میده. حتی یه قسمت جالب اینجا داره، این بخش مینیموم رسیفت. مینیموم رسیفت چی میگه؟ میگه این تراکنشی که داره انجام میشه، چون بابت انجام این شما باید یه کارمزدی پرداخت کنید دیگه. پولی که در نهایت از انجام این تراکنش به شما میرسه، الان اینجا داره به شما میگه دیگه 3.77 تونه و داره میگه مینیموم رسیفت، یعنی حداقل میزانی که با انجام این سواب، با انجام این تراکنش گیر شما میاد 3.77 تونه. حالا برای مقادیر مختلف این طبیعتا به صورت آنلاین داره تغییر میکنه دیگه. شما این رو میزنید، تایید که شد. این گزینه الان شما اینجا موجودی ندارین، این به رنگ خاکستری در اومده دیگه. اگر شما موجودی داشته باشید این به رنگ آبی در میاد. میزنید روش، دوباره تو مرحله بعد یه مینی صفحه باز میشه، به شما میگه که آقا ما این تراکنش رو میخوایم انجام بدیم، آیا تایید میکنید؟ که شما تایید نهایی رو هم بهش میدید و اون تایید انجام میشه و مثلا برای اینجا 1 تن از حسابتون کاسته میشه و اون 1 تن تبدیل میشه به 3.81 تتر و به این میزان تتر به حسابتون اضافه میشه. خیلی راحت و ساده. گزینه استیک کردن. استیک کردن یعنی قفل کردن رمز ارز، قفل کردن چیزی که شما توی کیف پولتون دارید که اینجا تونه دیگه. یعنی چی؟ یعنی شما میتونید یک مقدار مشخصی تون رو برای یک بازه زمانی مشخصی که همه اینا رو شما خودتون میتونید تعیین کنید. فرض مثال شما میگی آقا مثلا من 10 تن رو، مثلا شما تو حسابتون فرض میگیریم 50 تن، 100 تن، هر مقداری تن هست، شما میگی آقا من 10 تن رو میخوام استیک بکنم. این 10 تن رو در یک بازه زمانی مثلا 3 ماهه استیک بکنم. اینجا ما میزنیم 10 تن. البته الان چون تو کیف پول من موجودی نیست پیام خطا میده دیگه، حالا دارم برای مثال میگم. میزنیم 10 تن. بعد توی مرحله بعدی به شما میگه که آقا جان این 10 تن رو شما تو چه مدتی میخوای قفل بکنی؟ مثلا ما میگیم 3 ماه، 1 ماه، 2 ماه، 3 ماه، 6 ماه، 1 سال. حالا گزینه‌های مختلفی هست. اتفاقی که میفته
اینی که شما مثلا اگر بزنید روی 3 ماه، شما در این بازه زمانی 3 ماهه به این 10 تن دسترسی ندارید دیگه. از این 10 تن برای تراکنشتون نمیتونید استفاده کنید چون این قفل شده. فقط اتفاقی که میفته بعد از اینکه این دوره که خود شما تعیین کرده مثلا 3 ماه، این 3 ماه که تمام بشه، علاوه بر این که این 10 تن آزاد میشه و شما بهش دسترسی خواهید داشت، یه مقداری هم جایزه به شما میده. یعنی 3 ماه که تموم بشه این 10 تن به شما برمیگرده که هیچ، شبکه تونکیپر یه مقداری هم جایزه به شما میده. مورد دیگه اینجا قسمت هیستوری هست، این بخش پایین قسمت هیستوری هست. هیستوری آخرین تراکنش‌هایی که در کیف پول شما انجام شده، شما اینجا لیستش رو اینجا میتونید ببینید. من تاکید میکنم آخرین تراکنش‌ها، حالا سند باشه، رسیو باشه، یعنی پولی وارد کیف پولتون شده، یک پولی از کیف پولتون خارج شده، مثلا NFT خرید کردید، یک اسمارت کانترکتی انجام دادید، هر نوع تراکنشی، یک سواب رو انجام دادید که الان در موردش صحبت کردیم، هر نوع تراکنشی در داخل کیف پولتون انجام شده باشه، شما توی هیستوری دقیق و به صورت کاملا جزئی بهش دسترسی خواهید داشت. یه بخش داریم، بخش براوزر. این قسمت ببینید من اینجا مشخصش میکنم. براوزر چیه؟ براوزر خودش به 2 قسمت تبدیل میشه، یکی اکسپلور، یکی کانکتد. اکسپلور تمام پروژه های بلاکچین تون رو اینجا شما بهشون دسترسی دارید. مثلا توکن استور هست، تون وی پی ان هست، میتونید وی پی ان خرید بکنید. توکن استور یه سری خدمات هست، مثلا کیف پول ایکس باکس، پلی استیشن یا غیره. یه سری صرافی ها هست، چند تا پروژه دفاعی هست، مثلا استونفی هست، دداست هست. به چند تا NFT دسترسی دارید، مثلا گت جیمز هست که یکی از بزرگترین پلتفرم های خرید و فروش NFT هست. اونجا میتونید مستقیما از طریق کیف پولتون توی تونکیپر گت جیمز خرید و فروش NFT انجام بدید. یه بخش داریم، بخش کانکتد. بخش کانکتد چی میگه؟ کلیه مینی اپ ها و بازی های تلگرامی که شما به این کیف پولتون، به همین کیف پولتون که الان ایجاد کردید متصل کردید، اینجا همهشون اینجا لیست میشن. خب طبیعتا ما چون کیف پولمون همین چند دقیقه پیش ایجاد کردیم، فعلا هیچی نیست دیگه، اینجا خالیه. ولی تمام مینی اپ هایی که به کیف پول شما متصل شده باشن و خودمون بهشون اجازه دسترسی داده باشیم، اینجا لیست میشه و شما میتونید اونها رو ببینید. یه گزینه هم داریم، گزینه کالکتیبلز. این گزینه هست. کالکتیبلز یعنی اگر شما هر نوع NFT، همونطور که الان چند دقیقه پیش دیدیم دیگه، هر نوع NFT خرید و فروش کرده باشید در داخل شبکه تونکیپر، مثلا الان نمونهش رو توی گت جیمز دیدیم دیگه، هر نوع NFT خرید و فروش کرده باشید، هر نوع NFT رو شما اینجا بهشون دسترسی دارید. میگم اگر موردی بوده که مثلا من اشتباه گفتم یا چیزی بوده که به صورت دیگه ای هست، حتما توی کامنت ها بنویسید، من کامنت ها رو چک میکنم. اگر ویدیو براتون مفید بوده حتما ویدیو رو لایک بزنید، کانال رو سابسکرایب بکنید، زنگوله کناری رو هم بزنید. خیلی ممنون که ویدیو رو تماشا کردید. خسته نباشید. خدا نگهدار.